طریق ماهواره که داشتم اعتراف میکنم داشتم و خبرها رو دنبال میکردم. وضعیت حقوق بشر در ایران و ایران در سال گذشته میلادی. خانم ها آقایان درود بر شما، علی جوانمردی هستم. پیشاپیش سال نو، سال 2011 میلادی رو به همه شما به ویژه به مسیحیان ایران و جهان شاد باش میگم. برای بررسی گوشه هایی از وضعیت حقوق بشر در سالی که گذشت 2010 میلادی در خدمت دو کارشناس گرامی هستیم، دکتر کاویان میلانی، فعال حقوق بشر و مسئول کمیته ادیان در مجموعه فعالان حقوق بشر، و رحیم رشیدی، روزنامه‌نگار، هر دو در استودیو. خوش اومدید به برنامه تفسیر خبر. با درود. متشکرم. از شما شروع کنم. آقای دکتر میلانی، در سالی که گذشت بار دیگه جمهوری اسلامی به دلیل نقض حقوق بشر در همه زمینه‌ها، زمینه‌های مختلف محکوم شد. سازمان گزارشگران بدون مرز در روزهای پایانی سال 2010 در گزارش سالانه خودش بار دیگه اعلام کرد که ایران برای دومین سال متوالی بزرگترین زندان روزنامه‌نگاران در کل جهان بوده. بیشترین آمار اعدام‌ها رو نسبت به جمعیت خودش دارا هست ایران در سراسر جهان. شما در مورد، اگه بخوایم یک جمع‌بندی کلی داشته باشیم از وضعیت حقوق بشر در سالی که گذشت، چگونه می‌بینید؟ بله، متأسفانه ایران در این سال اخیر میشه گفت که بدترین، عرض کنم که 12 ماه خودش رو سپری کرده در لحاظ حقوق بشر. و البته اعدام هایی بوده که بسیار از این اعدام ها خارج از حیطه قانونی بوده. عرض کنم که فعالان زن، وبلاگ نویسان، فعالان دانشجویی، اقلیت‌های دینی و صنفی، اینها همه تحت فشارهای سنگین قرار گرفتن. وبسایت ها فیلتر شده، رسانه ها بسته شده و خیلی وضعیت، عرض کنم که ناجور و ناسالمی برای فعالان حقوق بشر به وجود اومده و اینها در خطر، عرض کنم که فیزیکی و در خطر به اصطلاح سرکوب هستن. و این وضعیت وضعیتی است که امیدواریم که در سال آینده بهتر بشه، ولی اگر که روند همینجوری ادامه پیدا کنه به نظر میاد که سال بعدی رو پشت سر خواهیم گذاشت. اجازه بدید از اقلیت‌ها شروع کنیم. اقلیت‌های مذهبی به ویژه در گزارش‌های مختلف مجامع بین‌المللی حقوق بشر، مخصوصا مجمع عمومی سازمان ملل، کمیته حقوق بشر سازمان ملل، مسئله مثلا بهائیان اومده. در سالی که گذشت گزارش‌های متعددی بود از سرکوب بهائیان، سوزاندن خونه‌های اونها یا اینکه بیرون راندن اونها از محل زندگیشون. به طور کلی وضعیت بهائیان در سالی که گذشت چه بود؟ وضعیت بهائیان حال حاضر به این صورت هستش که جامعه بهائی، دانشجویان بهائی محروم از تحصیل هستند. لحاظ اقتصادی فشار سنگینی به جامعه بهائی وارد میشه. در جاهای مثل ایول، عرض کنم که بهائیان رو از زمین‌های ارثیشون محروم کردن، از ایول در شمال کشور و اینها رو از زمین خودشون روندن، اینها رو دارن مصادره میکنن. عرض کنم که در جاهای مثل رفسنجان به سوزوندن محلهای کسب بهائیان پرداختن به طور منظم و به صورت سیستماتیک. و علاوه بر اینها عده‌ای از بهائیان در زندان هستن، بهائیان بازداشت میشن بدون دلیل. عرض کنم که در دادگاه هایی که به دور از ناظران جهانی هستش و به دور از هر گونه حق دفاع درست و دفاع متعارف، بهائیان محکوم میشن و وضعیت بهائیان کلن در ایران وضعیت بسیار ناسالم و خطرناکی است. جناب دکتر میلانی، قبل از اینکه به پرسش دیگه در همین رابطه بپردازیم با آقای رشیدی، همیشه این پرسش مطرح هست شاید در ذهن بسیاری که چرا دولت جمهوری اسلامی به رغم انتقادهای بین المللی با بهائیان چنین رویکردی رو داره؟ بهائیان چرا مورد در واقع حمله یا نوک حمله جمهوری اسلامی هستند؟ جامعه بهائی حدود 150 سال هستش که در ایران در معرض این حمله و این خطر قرار گرفته، ولی دولتی نبوده. درسته، دولتی نبوده و عرض کنم که در دوره قاجار خب دولتی هم بوده، ولی در دوره
پهلوی یک ذره به اصطلاح خفیف‌تر بوده و دوره اخیر دوباره این شدت گرفته. به این صورت هستی که جامعه بهایی گفتمان‌های خاص خودش رو داره در باره فرضاً حقوق بشر، در برابر وحدت عالم انسانی، در مورد مسئله تساوی حقوق زن و مرد، و این مسئله که جامعه بهایی مطرح میکنه و گفتمان‌هایی که از روز اول وارد شده و برای اصلاح جامعه و برای بهبود وضع ایران مطرح کرده، گفتمان‌هایی است که سران دینی شیعه عموماً با اینها ناسازگاری دارن و به اینها علاقه ندارن و سعی میکنن که این گفتمان ها سرکوب بشه تحت برچسب های دینی و برچسب های سیاسی. به این موضوع میپردازیم. گفتمان جامعه بهایی، من مایل هستم برای بینندگان شما توضیحی بدید، ولی اجازه بدید پیش از اون آقای رشیدی، جدا از اقلیت های مذهبی، اقلیت های قومی هم در گزارش های متعدد محافل حقوق بشری به اونها اشاره شده که تحت ستم بودن در سالی که گذشت. اعدام های زیادی علیه کردها، علیه بلوچ ها صورت گرفت، کما اینکه همین امروز 4 نفر بلوچ در روز اول ژانویه در بلوچستان اعدام شدن به اتهام مفسد فی الارض و محاربه با خدا و رسول. وضعیت اقلیت ها در سالی که گذشت چگونه بود؟ سالی رو که سپری کردیم. ببینید، جهت ارزیابی یک حکومت یا یک ساختار دولتی باید به اساس اون حکومت یا میکانیزمی که قدرت را در جامعه اعمال میکنه بپردازیم. اونم قانون اساسی اون کشور، اون سیستم و اون حاکمیته. اگر ما به قانون جمهوری اسلامی ایران خیلی کوتاه نگاهی بیفکنیم، به این نتیجه میرسیم که خود قانون جمهوری اسلامی ایران به عنوان پایه اصلی اعمال قدرت در جامعه تبعیض آمیزه. وقتی که در قانون اساسی التزام به ولایت فقیه جزو پایه های حکومت محسوب میشه، مشخصه که از همون ابتدا، از همون سرآغاز تبعیض اعمال میشه. ما در جامعه ایران بهایی داریم، زرتشتی داریم، یهودی داریم، مسیحی داریم، بیدین داریم، سنی مذهب داریم. جدا از تمام این مسائل، اگر ما دقت بکنیم، خود جامعه شیعه هم در ایران و طبق قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران، طبق رفتار و مکانیزم های قدرت در جمهوری اسلامی ایران مورد تبعیضه. در شیعه، در بین شیعیان، بله، چه گروهی از شیعیان، خودی، بله، غیر خودی، به طور مشخص اشاره بکنم، شیعه فقط مثلا وقتی که میگه التزام به ولایت فقیه در مذهب شیعه، فقط گروهایی هستن که اصلا به ولایت فقیه اعتقادی ندارن. در شیعه، در مذهب شیعه ما 12 امامی داریم، 7 امامی داریم، 5 امامی داریم، 2 روزیه داریم که در لبنان اینا مستقرن، 6 امامی داریم، خوارجو داریم. در واقع اینها اصلا به ولایت فقیه یا به سیستمی که در ایران قدرت سیاسی رو اعمال میکنه اعتقادی ندارن. وقتی که از این زاویه بخوایم مسئله و مورد ارزیابی و تجزیه و تحلیل قرار بدی، به این نتیجه میرسی که سرتاپای این رژیم، در واقع ساختار سیاسی در این رژیم، میکانیزم های اعمال قدرت و اداره اجتماعی، اقتصادی و سیاسی جامعه تبعیض آمیزه و خیلی مشخصه. در چنین سیستمی تمام اعتراضات، هر انتقاد کوچکی، حتی در دایره حکومتی چنین اتهاماتی، چنین برچسبایی به اونها اعمال میشه، ملحق میشه و نتیجه رو میبینیم، کشتار و تبعیض علنی و قانونی که 30 ساله در تمام طول عمر رژیم جمهوری اسلامی ایران ما شاهدش بودیم. و این تبعیضی که شما میگید در سال گذشته به چه میزان بود؟ بیشتر شد، کمتر شد؟ اگر تمرکز کنیم در سال گذشته به طور کوتاه، بدون استثنا بیشتر شده. چرا؟ یعنی سال گذشته، سال 2010 در رابطه با حقوق بشر، سال تراژدیکی بود در ایران، برای مردم ایران، حتی برای افراد و برای کسانی که خواستار اینن در چارچوب جمهوری اسلامی ایران، در چارچوب نظام حاکم، در حالی که به ولایت فقیه هم اعتقاد دارن، در راستای یه تغییرات جزئی، اونم در چارچوب منافع جمهوری اسلامی ایران گام برداشتن، میدونیم که چه برخوردی با اونها شده. وقتی که از این پنجره با ما بخوایم مسائل رو مورد بررسی قرار بدیم، مشخصا به این نتیجه میرسیم که وضع حقوق بشر در ایران در سال گذشته بدتر شده و سخنرانی ها و حرفایی هم که مسئولین و مقامات بلندپایه جمهوری اسلامی ایران طی هفته های گذشته و ماه های گذشته بر زبان آوردن نشانگر این واقعیت که
وضعیت حقوق بشر و وضعیت ملیت‌های تحت ستم در ایران خیلی بدتر خواهد شد. بله. امروز خبری منتشر شد در مورد اعدام 4 بلوچ دیگر در زاهدان با نام‌های محمود براخویی معروف به فرهاد فرزند نادر، شهرام نارویی معروف به بیبرگ فرزند جلال، ظهور احمد آصف دوست فرزند محمد شریف، جانبخش براهویی معروف به نوربخش فرزند نادر امروز صبح در زندان زاهدان اعدام شدند. برای گفتگوی کوتاهی در همین رابطه آقای عبدالستار، دکتر عبدالستار دوشوکی با ما هستند، فعال سیاسی بلوچ از لندن. درود بر شما آقای دوشوکی، بفرمایید چه تفسیری دارید از این اعدام ها با توجه به اعدام افرادی دیگر تنها 5 روز پس از اقدام تروریستی که توسط جندالله در منطقه بلوچستان صورت گرفت. من با عرض تشکر از شما آغاز سال جدید میلادی رو به هموطنانم و مسیحیان تبریک میگم و به ملت بلوچ به خصوص تسلیت عرض میکنم، چون متاسفانه سال گذشته بلوچستان مظلومترین و بی‌صداترین قربانی خشونت ضد انسانی رژیم بلوچستان در سراسر ایران بود و صد افسوس که امروز هم در مورد سال 2011 میلادی و بلوچستان باید بگم که سالی که نکوست از بهارش پیداست. بیشترین اعدام ها در سال گذشته در بلوچستان بوده، کمترین بودجه برای عمرانی و آبادانی در بلوچستان بوده، بدترین تحقیر و اعجاب های قومی و مذهبی بر علیه اهل سنت و مردم بلوچ در بلوچستان بوده. به همین دلیل متاسفانه جمهوری اسلامی تنها کاری رو که در بلوچستان میتونه انجام بده اعدام و کشتار و گسترش خشونت هست و بر همین قصد من فقط اشاره کنم در رابطه با اعدام های هفته اخیر 11 نفر و امروز هم 4 نفر، بر طبق یک اصل شناخته شده انسانی و حقوقی زمانی که جرم یک متهم در یک دادگاه صالح، عادل و علنی ثابت نشده اون فرد بیگناهه. بر این اصل امروز جمهوری اسلامی 4 بیگناه رو اعدام کرد، اون هم به یک سبک غیر انسانی و انسانی. دلیلش چی هست به نظر شما؟ دلیلش چی هست آقای دوشوکی؟ والا هدف از این اعدام ها بخیده من تلافی جویانه هست، یعنی میخوان ملت و مردم بلوچ رو تحقیر کنن، ارعاب کنن، اون هم توسط مشتی مسئول بیمسئولیت و متعصب و ضد بلوچ و ضد سنی در استان سیستان و بلوچستان و الا غیر. و ما میبینیم که هدف فقط این هست، انتقام جوی قبیله‌ای و پیامد و تاثیر این انتقام ها و اعدام ها هم چیزی جز ترویج رسمی تسلسل واقعا دایره وار خشونت و کشتار در اون منطقه محروم بلوچستان نخواهد بود و بیشتر هم باعث افزایش سرکوب و اون روند به اصطلاح میلیتاریسم میشه که در استان هست و احتمالا هم سبب عملیات انتحاری و انتقام جویانه توسط جندالله خواهد شد که دود همه این آتشا به چشم مردم بلوچستان میره. بله، بسیار سپاسگزاریم از شما آقای عبدالستار دوشوکی از لندن، بدرود. خشونت با سولید خشونت میکنه، خب بسیار گفته شده در این زمینه، ولی شما در مورد گفتمان جامعه بهایی صحبت کردید، اگه ممکن کوتاه بفرمایید که رمزگشایی بکنیم از این مسئله، چرا بهاییان تا چنین حدی هدف سرکوب در ایران هستند در بین اقلیت‌های مذهبی؟ بله، ببینید در ایران اقلیت دینی زیاد داریم، جامعه ارمنی در ایران بوده، جامعه آشوری در ایران بوده، جامعه یهودی در ایران بوده، جامعه زرتشتی دین بومی ایرانی در ایران بوده و هست. اینا بله. هست و پیش از عرب هم اینا بودن و هستن پیش از ظهور اسلام و در حال حاضر هم دین بهایی دین بومی ایرانی است که در اواسط دوره قاجار این دین برمیاد از خاک ایران و هدفش هم اهداف سیاسی به شما نیست، ولی اهدافش اهداف انسان دوستانه است و اهداف روحانی. چه جامعه مشخصی باعث شده که دولت جمهوری اسلامی که بر پایه اصل ولایت فقیه هست حراس داشته باشد به نوعی از اقلیت بهایی در ایران، چون اون رو به عنوان دین زاله یا آیین زاله معرفی میکنند؟ دین بهایی از روز اول که ایران ظاهر شده حرفای زده، مثلا دین بهایی مطرح میکنه در همون اواسط دوره ناصرالدین شاه که باید انتخابات مجلس انجام بشه و بعد اینا باید دموکراتیک باشه، یعنی باید که جامعه به اصطلاح باید اگه سلطنت هست باید مشروطه باشه و تحت قوانین باشه، شاه باید با مجلس نمایندگان مردم عرض کنم که صحبت بکنه. از طرف دیگه این هستش که جامعه بهایی شروع کرده به
مطرح کردن مسائل مثل تساوی حقوق زن و مرد، عرض کنم که وحدت عالم انسانی، اینکه دین باید مطابق علم و عقل باشه، اینکه هیچ اقلیتی نباید توسط اکثریت کشور تحت فشار و آزار قرار بگیره، و اینها گفتمان‌هایی هستش که برای گروهی که انحصار طلبن و مایل هستن که فقط خودشون حکومت بکنن و دنبال قدرت و اقتدار هستن، این هضم این تعالیم و آموزها سخته و یک بسیار بحران برای اینها به وجود میاره و ناچار اینها از روز اول دست به سرکوب دین بهایی و تبعید پیامبرش و کشتن پیامبر پیشینشون باب داشتن و کردن و در نهایت در ایران هزاران نفر بهایی رو کشتن. مسئله که الان باش مواجه هستیم این هستش که الان در حال حاضر جامعه ایرانی جامعه کسادگرا و جامعه بازی باید باشه که اقلیت‌های مختلف، قومیت‌های مختلف بتونن حرفشون رو بزنن و در سیاست گذاری و در مسائل جامعه بتونن حرف و گفتشون رو داشته باشن، وارد گفتمان‌های روز بشن و این نوع حالت میلیتاریسم و سرکوب اقلیت‌ها و به اصطلاح انحصار قدرت از گروه خاصی، این منافات داره با یک ایران مدرن، یک ایران امروزی، یک ایرانی که درش عرض کنم که تمام اقلیت‌ها، تمام جامعه دینی بتونن نظرات خودشون رو ابراز کنن و حرف خودشون رو بزنن.